अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज के लिए हमारा ये वीडियो भेजा है नुसरत हज़ारा ने। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप उनके इस वीडियो को देख के एंजॉय करें, लाइक करें, कमेंट करें और नुसरत के लिए वोट करें। سلام علیکم دوستای گل. ما هستم نصرت هزاره. میخوایم که امروز خد شما رسیپی سویس رول را شیر کنم در چینل خواری گل خو کوکینگ وید آبیده. شما کسته ایره ضرور چینل چرا سبسکرایب کنین و رسیپی از ما اگر خوش شما آمده خو ووت بدین، لایک کنین. میکس منم خدشی قاطی تمام شد. خوب روغنم که است میندازنی اویل 40 ml میندازنم ازیم. درباره آرد شکست ما 50 گرم آردی نرمل گرفتم و 30 گرم کورن فلاور گرفتم. شیر میکس کده چند منی نمانی امزی زردی والا میکسچر میندازنی استه یعنی رنگه که شما میگرنین. ایره ما خوب چند کدو فایده شی است که کیک و کلو خوب سافت مایه. امیتر در یک دایرکشن شما ایره میکس مونین. یکی خوب میکس شده باز کم ذره سفیدی را دمنیشه که از اول ما میکس کرده بودم ایره میندازنم و خوب
گندی دمنیم زیتیکا میترسته استه رول کده موریشی رول منی باز میلی که میتر یخ شونه و ای میتر شیپی گول را بگیره شیپی رول را بگیره تا که جور مشنه ما یکسون میلو میره تا که شیپ خور میگیره و یخ مشنه باز ما کریم زیر جور منی. برای کریم شکست ما دبل کریم گرفتم 300 ml ایره خوب میتر اول میزنی ختمشین که تیره شونه کم زره یک قاشق هم دمنیشی پاودر شوگر یعنی بوره چاپ کده میندازنی استه 2 قاشق میندازنی او ترخو یعنی یک قاشق شرماز اول میندازم میکس منو میتر باز کم ذره رنگی گلابی میندازنی که چهره خوشنمای رنگی استروبری اینا لیر ما دمنی قاب که واپس یشتم دمو قاب که ما سرو منم بس دمنی امزو میلم بس دبلیشیم کریم میزنم برایش که دکوریشن کنم شره خوشنمای شونه و مزدار شونه از بعد خدیگو قاشق یا چاقوی نازک بگیرین امی اسپچولا ما یوز کردم خوب لخشم کنین که خوب لخشم شونه بلیشی خوب برابر خوشنمای باشه باز بلیشی که سخت پایپینگ بگ کم زرمزی کریم منی زو میندازنم انداختم باز میتر گل مل جور منی یه گور دیزاین هر رنگه که شما خوش ترین همو رنگه گل جور کنین
معنی رنگ دیزاین جور کردم. باز دبلشی استروبریز را کچ کچ کده دبلی امزی گلا میلم که خوشنماییش دیگم زیادتر شونه. دوستا استروبری سویس رول ما فول جور شده که شما میگرنین. بسیار خوشمزه مایه. شما هم ترای کنین ضرور. دیگه دمن کامنت باکس که است شما مرا ووت بیدین. باز تا انشالله دیگه ریسیپی دیگه خد شما یک جای مشوم که شیر کنم. مرا ضرور ووت بیدین. کوکینگ وید آبیده رم ضرور سبسکرایب کنین، سپورت کنین. امی تمام یوتیوبرها که شما رو موگامینار شما سپورت کنین. سپورت شما قومه را کلو دکار داره. تشکر یک جهان از تمام شما، از سیل کردن شما، از تایم دادن شما. تا دفعه دیگر خدا حافظ از تمام شما.